In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Hello everyone and welcome back to the channel, guys. I've got another amazing grammar video for you. In this video, guys, we're going to talk about present perfect continuous and we're going to compare the present perfect continuous with present perfect. خیلی خب بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. اگه اولین بار هست که تشریف آوردید به کانال ما، سابسکرایب و زدن دکمه زنگوله یادتون نره و اگه جز رفقای قدیمی هستید که hit that like button right now to support us and jump on my displays because we're gonna have tons of fun together. Let's go. بچه به صفحه کامپیوتر من خیلی خوش اومدید. توی ویدیوی گذشته راجع به present perfect continuous صحبت کردیم و اونو اومدیم با حال استمراری یعنی present continuous با هم دیگه مقایسه کردیم. توی این ویدیو حالا میخوایم present perfect continuous رو با خود present perfect بیام یه مقایسه بکنیم که این به صورت کامل برای شما دوستان عزیز جا بیفته. این دو تا مثال رو بچه با هم دیگه ببینیم. There is paint on Kate's clothes. داره میگه یه سری رنگ روی لباس کیت هست. She has been painting her room. این داشت اتاقش رو رنگ میکرد. Has been painting is a present perfect continuous. خب قبلا هم توضیح دادیم که has been painting در واقع ساختار حال کامل استمراریه. We are thinking of the activity. It doesn't matter whether it has been finished or not. In this example, the activity painting the bedroom has not been finished. ببینید بچه‌ها داره میگه که ما داریم در مورد یه اتفاقی صحبت میکنیم در گذشته که مهم نیست. تموم شده یا تموم نشده. که حالا تو این مثالی که اینجا داریم میزنیم رنگ زدن اتاق تموم نشده. اما بچه این یکی مثال رو نگاه کنید. I have painted my room. Her bedroom was green, now it's yellow. داره میگه اتاقش سبز رنگ بود. تو این مثال هم اینجا شما دارید میبینید دیگه، درسته؟ الان چیه؟ الان زرد رنگ. She has painted her room. اتاقش کامل زرد کرد. Has painted is a present perfect simple. داره میگه که اینو حالا قبلا راجعش صحبت کردیم دیگه. همون حال ارزم به حضورم present perfect simple هست. حال ارزم به حضور کامل هست. خب here the important thing is that the something has been finished. داره میگه اتفاقا اون چیزی که اینجا مهمترین مورد هست اینه که یه اتفاقی تموم شده. Has painted is completed action. Has painted داره میگه که یک رفتار، یک عملی هست که به صورت یعنی کامل شده دیگه، تمومه. We are interested in the result of the activity, the painted bedroom, not the activity itself. خب ببینید رفقا، این همین دو خطی که الان اینجا دارید میبینید با این مثال، من فکر میکنم که این رو کامل برای شما دوستان عزیز جا بندازه. خیلی خب اجازه بدین یه بار اینو با هم دیگه جمع بکنیم. ببین رفقا، وقتی که داریم راجع به has been painting صحبت میکنیم یا present perfect continuous صحبت میکنیم، در واقع اون اکتیویتی، اون رفتاره هست که برای ما اهمیت داره و اینجا شما دارید میبینید که این خود این حالا اکتیویتی پینتینگ بدروم هنوز تموم نشده و بخاطر همین که ما داریم راجع بهش صحبت میکنیم. اما وقتی میام راجع به پرزنت پرفکت صحبت میکنیم، اون اکتیویتیه که رنگ کردن اتاق دیگه برای من اهمیتی نداره. اون نتیجه نهاییه که برای من اهمیت پیدا میکنه. که من فکر کنم حالا با این دو تا مثالی که اینجا برای شما دوستان عزیز در واقع گذاشتم در کنار هم دیگه، به صورت کامل این موضوع براتون جا افتاده. اجازه بدین یه مقدار بیشتر راجع به این با هم دیگه صحبت بکنیم. My hands are very dirty. I have been repairing my bike. دارم این خب اینجا کدوم چی بچه اینجا چی برام مهمه؟ این عمله که این کاره که ما اومدیم در واقع دوچرخه‌مون رو تعمیر کردیم. دارم میگه my hands are very dirty. داره میگه دستای من خیلی کثیفه. I have been repairing my bike. داشتم دوچرخه‌مو یا اون موتورمو تعمیر میکردم. حالا ببینیم یکی چی میگه. My bike is okay again. I've repaired it. ببین نکن، اینجا راجع به موتورش داره صحبت میکنه، اینجا راجع به کاری که در واقع داره اتفاق میفته صحبت میکنه. پس این موتوره الان داره میگه اوکی دوباره. چرا؟ چون من تعمیرش کردم. Joe has been eating too much recently. He should eat less. لطفاً به ساختار کلمه recently اینجا دقت کنید. جو این روزا خیلی داره غذا میخوره. He should eat less. بهتره کمتر غذا بخوره. حالا اینجا رو ببینید. Somebody has eaten all the chocolates. The box is empty. خب ببین اینجا دیگه حالا خوردن اصلا برای من اهمیتی نداره. اونی که برای من اهمیت داره نتیجه است. نتیجهش چیه؟ The box is empty.
اون جعبه شکلات به صورت کامل خالیه. اگر یه دونه از این افراد تو خونتون دارید لطفاً اون فرد رو زیر این ویدیو معرفی کنید به همه. It's nice to see you again. خیلی خوشحالم که دوباره میبینمت. What have you been doing since we last met؟ میگه از آخرین باری که همدیگه رو دیدیم چیکارا داری انجام میدی؟ حالا ببین چی میگه. Where's the book I gave you؟ اون کتابی که بهت دادم کجاست؟ What have you done with it؟ ببین خب اینجا داره در واقع راجع به کارهایی که از آخرین بار که دیدار کردن صحبت میکنه. اینجا اون کاره رو ما فهمیدیم چیه، یعنی چی بوده. یه کتاب بهش داده، حالا میخواد بدونه کتاب رو خونده یا نه. این اینجوری مشخص میشه. What have you done with it؟ Where have you been؟ کجا بودی؟ Have you been playing tennis؟ داشتی تنیس بازی میکردی؟ Have you ever played tennis؟ تا حالا تو زندگی تنیس بازی کردی؟ ببینید بچه تفاوتو داری میبینی؟ یعنی اینجا داشته حدس میزنه که انگار تنیس رو داشته بازی میکرده، حالا یا لباس تنیس تنش بوده یا راکت تنیس دستش بوده، یه چیزی بوده که از گذشته شروع شد تا اون موقع ادامه داشت. یه تموم شده ها، ولی تا اون موقع ادامه داشته. مثلا داره میبینه این عرق کرده، هولر انداخته رو دوشش، راکت تنیس هم دستش داره میره. خب فهمیده که داشته تنیس بازی میکرده. منتها چی؟ اینجا ازش کلی سوال میکنه، یعنی نشسته تو خونه زیر کولر نشستن، اونم نشسته میگه have you ever played tennis؟ حالا تنیس بازی کردی؟ بعد اونم مثلا میگه آره مثلا یا نه یا یه چیزی تو این مایه ها. اینا رو بچه‌ها لطفاً دقت داشته باشید، ببینید کاربرداشون به چه شکل در واقع قرار میگیره. بازم با هم دیگه بچه‌ها از این مثالا انجام بدیم چون خیلی خیلی میتونه جذاب باشه. میگه we use the continuous to say how long. ببینید اینو توی در واقع ویدیو قبلم راجبش با هم دیگه صحبت کردیم. For something that is still happening. We use the simple to say how much, how many times. پس در مورد تعداد ما اینجا سوال میکنیم یا مقدار سوال میکنیم وقتی که سیمپل باشه، اما وقتی که میخوایم راجع به زمانش صحبت بکنیم از ارزم به حضور شما present perfect continuous استفاده کنیم. بچه این مثالایی که اینجا براتون اینجا در واقع قرار دادم هم برای بچه‌هایی که آزمون آیلتس و تافل و PTE دارن میتونه خیلی جذاب باشه، هم برای کسایی که اساسا بخوان تز بنویسن میتونه خیلی جذاب باشه، و هم برای کسایی که میخوان حالا اون everyday انگلیسیشون خوب بشه، فلوئنت صحبت کنن یا متوجه بشن، این میتونه جذاب باشه. به خاطر اینکه حالا وقتی شما یه ساختار درست میای استفاده میکنی منظورتو بهتر میتونی برسونی و منظور افرادم بهتون میتونی بهتر متوجه بشی. How long have you been reading that book؟ چند وقته داری اون کتابو میخونی؟ خب و اینجا سوال میکنیم how much of that book have you read؟ چقدر از اون کتاب رو خوندی؟ ببین تفاوت‌ها رو اینجا من خواهش می‌کنم توش حتما دقت داشته باشین. اینجا برای من مهم نیست چقدر از اون کتاب رو خونده، اینجا برای من مهمه که چند وقته داره روی این کتاب وقت میذاره. ممکنه 10 صفحه از این کتاب خونده باشه اما خیلی عمیق خونده، اما اینجا من میخوام بدونم که کلا چند صفحه خونده. Lisa is writing email. She's been writing email all morning. داریم نگاه کن، دوباره دارم راجع به یه بازه زمانی اینجا صحبت میکنم. این تمام صبح و مشغول نوشتن ایمیل. لیزا is writing email. لیزا داره میگه دوباره ایمیل میشه. She sent lots of email this morning. کلی ایمیل امروز صبح فرستاده. خب میدونید بچه این she has sent دیگه. she has sent. و اگر sent هم نمیدونید چرا sent نوشته میشه، چون افعال در واقع بی‌قاعده هست، irregular verb. خب بچه ما اینا رو تو درس گذشته چون توضیح دادیم، اگر شما تازه به جمع ما اضافه شدین در واقع نیاز دارید درس گذشته رو بفهمید برای اینکه بتونید خیلی بهتر درک کنید. و این خیلی مهمه اشاره کنم که ما لیستی از افعال بی‌قاعده یا irregular verb رو داخل کانال تلگرام برای شما دوستان گذاشتیم. اگر عضو کانال تلگرام نشدید حتما برید عضو بشید. They have been playing tennis since 2 o'clock. از 2 بعد از ظهر یا احتمالاً دیگه 2 صبح که نبوده، 2 بعد از ظهر دارن تنیس بازی میکنن. They have played tennis 3 times this week. بچه ببینید تفاوت‌ها رو من خواهش میکنم به این دقت کنید. Since 2 o'clock 3 times this week. I'm learning Arabic but I haven't been learning it very long. میگه من دارم عربی یاد میگیرم اما خیلی وقت نیست شروع کردم. I'm learning Arabic but I haven't learned very much yet. اما خیلی هنوز یاد نگرفتم. چرا؟ چون I haven't been learning it very much. I haven't been learning it very long. ببخشید. این در واقع حالا باز مقایسه‌ای بود که اینجا به شما دوستان عزیز میتونه کمک بکنه. خب داره میگه که some verbs for example know, like, believe
are not normally used in the continuous. این افعالی که داریم خب بچه تو اون حالا present continuous اینا که با هم صحبت کردیم هم اونجا بهش اشاره کردیم، معمولا به حالت continuous استفاده. I've known about the problem for a long time. No, I've been knowing. خب اینا رو قبلا هم راجع بهش صحبت کردیم ولی اینجا رو داریم تاکید میکنیم روش. How long have you had the camera? چند وقته که این کامera رو داری؟ مثلا نمیگیم not have you been having. How long have you been having camera? ببینید این به همون شکل در واقع میاد میشه. پس یادتون باشه believe, like, know کلماتی که به این شکل هستند رو ما در واقع حالت continuous استفاده نمی کنیم. But note that you can use want and mean in the present perfect continuous. خب ببینید این کلمات رو باز مثلا want رو مثلا اشاره کرده بودیم که مثلا استفاده نمیشه توی یه سری حالتهای خاص. لطفا رفقا برین درس قبلی رو ببینید، چون دوباره نمیخوام تکرار کنم که حرفام تکرار بشه توی ویدیو. ببینن رفقا حتما ویدیوهای قبلی رو. I have been meaning to phone Jane but I keep forgetting. داره میگه که مد نظرم خیلی بود که در واقع به جین تلفن بزنم اما هی فراموشم میشه بهش زنگ بزنم. I've been meaning to phone Jane. همش حواسم بود که بهش زنگ بزنم اما همش در واقع هی فراموشم میشه. خیلی خب رفقا یه دونه تمرینم با هم دیگه انجام بدیم و این ویدیو رو با هم دیگه به پایان برسونیم. در این لحظه شما نیاز دارید که ویدیو رو پاز کنید و بعد تمرین رو برای خودتون انجام بدید. یه تمرین نسبتا طولانی هم هست که میخوایم با هم دیگه انجام بدیم و بعد داخل کامنت ها برای من بنویسید لطفا که چند تا از این 12 تا رو تونستید درست بهش پاسخ بدید و الان میخوام حالا این تمرین رو با هم دیگه انجام بدیم. خیلی خب داره میگه که put the verb into a more suitable form present perfect simple I have done or continuous I have been doing. خب اولی که انجام داده look where have you been؟ کجا بودی؟ have you been playing تنیس داشتی تنیس بازی میکردی؟ خب این اولی خودش انجام داده. look انگار اون شیشه شکسته. میگیم که somebody با خط زیبای من رو هم لطفا اظهار نظر کنید راجبش داخل کامنت ها. somebody has broken that window. یه نفر اون پنجره رو شکسته. خب بعدی رو بچه با هم دیگه انجام بدیم. میگه you look tired. خیلی خسته به نظر میرسی. have you been working hard? have you been working hard؟ خیلی سخت داشتی کار میکردی. شماره 4 بچه با هم دیگه انجام بدیم. داره میگه که in a factory. تا حالا میخواد بگی تا حالا داخل یه کارخونه کار کردی. have you ever worked in a factory؟ تا حالا داخل کارخونه کار کردی. خب بچه شماره 5 ما هم دیگه حالا انجامش بدیم. Liz is away on a holiday. داره میگه لیز رفته مسافرت. is she رفته. where has she gone؟ کجا رفته مسافرت؟ کدوم کشور؟ کدوم چیز؟ شماره 6 My brother is an actor. برادر من یه بازیگره. He has appeared in several films. توی چند تا فیلم بازی حالا دیده شده یا بازی شده. Sorry I'm late. That's all right. داره میگه ببخشید من دیر کردم. اون میگه که that's all right. اوکی مشکلی نداره. I haven't been waiting long. Is it still raining؟ هنوز داره بارون میاد. No. It has stopped. بعدی رو با هم دیگه انجام بدیم. lose phone و این حالا داره میخواد بگه گم میشه. این در واقع برمیگرده به همون مثال کلید که با هم دیگه داشتیم. اینجوری بعد بگیم که I lost my phone. من گوشیمو گم کردم. have you seen it؟ ببخشید has you نه دیگه اینجا have باید استفاده کنیم. مصاحبه میکنم have you. من اول فکر کردم برای گوشیه ولی نه برای خودش. have you seen it anywhere؟ دیدیش جایی؟ خب شماره 10 رو بچه با هم دیگه انجام بدیم. میخواد بگی اون کتابی که به من قرض دادی رو من داشتم میخوندم اما هنوز تمومش نکردم. خیلی جذابه. میگیم که I have been reading
the book you lent me، اون کتابی که به من قرض دادی رو داشتم میخوندم. but I haven't finished it yet. انا همون تمامش نکردم. خیلی کتاب جذابیه. خب بچه شما 11 رو با هم دیگه انجام بدیم. 11 میگه که اون کتابی که داشتم حالا به من دادی رو داشتم میخونم. so you can have it back now. حالا داره میگه که من تمومش کردم. I have read. توجه داشته باشید بچه، این read اینجوری در واقع تلفظ میشه وقتی که میگه تو حالت PP past participle که میاد. I have read میگیم، read نمیگیم دیگه. I have read the book you lent me. اون کتابی که به من قرض دادی رو من خوندمش. so you can have it back now. الان میتونی پسش بگیری. و آخریش this is very old book. این یه خیلی کتاب قدیمیه. میخوام بگیم که از بچگی اینو داشتمش. I have had it since I was a child. این کتاب رو از زمانی که خیلی بچه بودم داشتم. خیلی خب بچه‌ها، این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از دیدنش لذت برده باشید. داخل کامنت بنویسید که چند تا از اینا رو تونستید بهش به درستی پاسخ بدید. و البته میدونید که فایل PDF اینم داخل کانال تلگرام برای شما دوستان عزیز به صورت رایگان موجود است. because we've got absolutely nothing to sell you at the Voice of Australia and everything is free for every single person on the planet. هر کسی که به زبان فارسی میتونه صحبت کنه، همه چیز تو صدای استرالیا برای او رایگان هست. امیدوارم که از چیزی دیدن ویدیو هم لذت برده باشید. Be your best friend. See you next time. یا علی.